آرق کشیدن طفل بعد از شیر خوردن. شیر میخوره سر شانه میگیریم به این شکل، دست خود به این شکل میزنیم و نیم شب که میخیزه دوباره 3 بار شیر میخوره. بعد از دوباره 3 بار شیر خوردن باید این در بغل بگیریم و به این شکل میکنیم در پشتش بزنیم تا که شیرش پایین بیایه و هضم شود، پس خواب کنه، استراحت کنه. و این شکل دومش است که از طرف روز که شیر میخوره یا غذا میتینش، سیریلاک چیزی میتینش که در حال گشتن میباشین یا ساده میباشین، طفل به این شکل بگیریم و پشتش هم مالش بدین، آرقش بکشین.